درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان من در چنل راز. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، حالی خوب و لبی خندون داشته باشی. اگر به تازگی وارد چنل شدی، من بر حسب وظیفه بهت خیر و مقدم و خوش آمدگویی میگم و اینکه در چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تمام تلاشم اینه که از دل کلام حافظ پیامی، نشونه‌ای پیدا کنم که چاره‌گشای چالش‌های ذهنی من و تو باشه. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر آماده ای بشنویم غزل 409 از لسان غیب حافظ شیرازی رو. ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. میگه ای خونبهای نافچین خاک راه تو، خورشید سایه پرور طرف کلاه تو. نرگس کرشمه‌ای میبرد از حد برون خرام، ای من فدای شیوه چشم سیاه تو. خونم بخور که هیچ ملک با چنان جمال، از دل نیایدش که نویسد گناه تو. آرام و خواب خلق جهان را سبب تویی، زان شد کنار دیده و دل تکیه‌گاه تو. با هر ستاره‌ای سر و کار از هر شبم، از حسرت فروغ رخ همچون ماه تو. یاران همنشین همه از هم جدا شدند، ماییم و آستانه دولت پناه تو. حافظ طمع مبر ز عنایت که عاقبت آتش زند به خرمن غم دود آه تو. بریم یه نگاهی به بیت ها بندازیم تا قبل از اینکه بخوایم پیام کلی رو با هم مرور کنیم. حافظ توی بیت اول میگه ای خونبهای نافچین خاک راه تو، خورشید سایه پرور طرف کلاه تو. حافظ میگه قدر خودتو، تأثیری که روی دنیا و اطرافیانت داری رو بدون. حتی کارهای کوچیک هم میتونه معنی پیدا کنن وقتی با عشق و توجه انجام بشن. توی زندگی همه ما این موضوع هست که فکر میکنیم باید دست به یک کار خیلی بزرگی بزنیم، دست به یک انجام کاری بزنیم که بخوایم دنیا رو دگرگون کنیم. اما واقعیت زندگی اینه که این امکان پذیره، این شدنیه، ولی با انجام کارهای کوچک در دراز مدت اتفاق و معجزه‌ای رقم میخوره که اگر تجربهش کرده باشی میدونی من چی دارم میگم. خیلی از مواقع تو لحظه به خودت میای میبینی 2 سال 3 سال چند سال گذشته از آخرین باری که فلان اشتباه رو کردی، از روزی که میخواستی یک هدفی رو دنبال کنی و میبینی امروز چقدر تغییر کردی و اصلا قابل قیاس نیست. لحظه ای که اون قابل قیاس نبودنه رو بتونی درکش کنی، اون لحظه است که معجزه به وقوع پیوسته. معجزه اینجوری نیست که با یک بشکن زدن شعبده بازی رخ بده. توی بیت دوم میگه نرگس کرشمه‌ای میبرد از حد برون خرام، ای من فدای شیوه چشم سیاه تو. وقتی هدف اصلی یا عشق واقعی خودمون رو پیدا کنیم، همه چیزهای سطحی و گذرا بی اهمیت میشن. اون موقع است که خیلی از سختی‌ها رو میتونیم تاب بیاریم. اون موقع است که خیلی از اتفاقهایی که توی زندگیمون رخ میده رو دیگه بر مبنای این نمیذاریم که خدا با من قهره، آی من چقدر بد شانسم، آی فلونی در حق من بد کرده. این مسائل دیگه من و تو رو آزار نمیده. بیت سومو میگه حافظ خونم بخور که هیچ ملک با چنان جمال، از دل نیایدش که نویسد گناه تو. پیام واضح و روشن و شفاف و زلال و یک دست به من و تو داره امروز میگه ذات خوب و باطن نیکو
قدرت پوشوندن خطا رو داره. اصالت و مهربونی باطنی از هر اشتباه سطحی ارزشمندتره. خودتو ببخش رفیق. یعنی چی خودتو ببخش؟ چرا اینو ازت میخوام؟ میگه وقتی که میدونی کار درست چیه، وقتی آگاه و بهوش و زنده داری زندگی میکنی، وقتی واقعیت رو داری زندگی میکنی، وقتی توی توهم نیستی، پیش میاد یه جایی رو اشتباه بری، پیش میاد تصمیم نادرستی بگیری، پیش میاد یک لحظه دنبال سرابی بری. ولی اگر بهوش و زنده باشی و زندگی رو زندگی کنی، توی مسیر برمیگردی. میگه چنین آدمی خودشو میبخشه، دنبال این نیستش که آی چرا اونجوری شد، چرا اینجوری شد. توی بیت اول گفتیم خیلی از مواقع دیگه دستاویز برای خودمون درست نمی کنیم. اگرم خودمون اشتباه کردیم خودمون رو میبخشیم. آرام و خواب خلق جهان را سبب تویی، زان شد کنار دیده و دل تکیه‌گاه تو. پیام میگه تو نه فقط برای من که برای همه دنیا منبع آرامشی. دلیل این که مردم میتونن با خیال راحت بخوابن وجود توه. آرامش واقعی از یک منبع پایدار و اصیل میاد، یک باور قوی، هدف والا یا یک رابطه واقعی که بهت حس امنیت میده. اون شهامتی که توی زندگی من و تو نیاز داریم، شناخت اون ارزش هاست که به من و تو قدرت میده. موقعی که برای خودت یک سری از ارزش ها رو پیدا کرده باشی، اون موقع است که خیلی از داستان ها و آزار و اذیت ها تو رو غمناک نمیکنه، دنیا رو برات ترسناک نمیکنه. اون موقع است که توان و تاب ادامه دادن رو داری. بیت پنجم حافظ اینجوری میگه با هر ستاره سر و کار از هر شبم، از حسرت فروغ رخ همچون ماه تو. شبا که از دیدن چهره زیبای تو محرومم، به ستاره ها نگاه میکنم اما هیچ کدوم نمیتونن جای ماه تو رو بگیرن. حتی وقتی از هدف بزرگمون دوریم، نگاه کردن به چیزهای کوچیکتر میتونه انگیزه و امید بهمون میده، اما اون هدف اصلی نمیشه. خیلی از مواقع تو زندگیمون اون هدف اصلی رو گم میکنیم یا برامون دست نیافتنیه، ولی راضی هم نمیشیم که بخوایم پا پس بکشیم و بازی رو ادامه ندیم. یاران همنشین همه از هم جدا شدن، ماییم و آستانه دولت پناه تو. خیلی از همراهان تو مسیر عشق رفتن، اما ما هنوز پای وفاداریمون ایستادیم. خیلیا توی این بازی راه و ادامه ندادن. توی هر راهی که هستی ممکنه خیلیا دست بکشن و برن کنار، اما وفاداری و پایداری تو کلید رسیدن به موفقیت. استمرار و صبر برای رسیدن به هر هدفی لازمه. توی بیت هفتمه که حافظ میگه حافظ طمع مبرز عنایت، که عاقبت آتش زند به خرمن غمدود آه تو. به نظر من این بیت هفتم شاه بیت این غزله. شاید چیزی که تا اینجا منتظرش بودم و قلابی بشه توی ذهنم و یک گوشه ذهن تو باقی بمونه برای اون روزی که سر بزنگاه اون تصمیم درست رو بگیریم. حافظ میگه هرگز امید تو از دست نده. خب این یه چیز کلیشه‌ایه، همیشه شنیدیم، هر کیو میبینیم میگیم انسان با امید زنده است، امید تو از دست نده، چه میدونم امیدواریم به آینده، همچین صحبت ها هست. ولی این یکم فرق داره، این یکم چاشنیش متفاوته. اون اشتیاق و آهی که از ته دل داری قدرت داره هر غم و سختی رو بسوزونه و راهو برات باز کنه. اینجا حافظ میاد میگه امید داشته باش که به مراد دلت میرسی، و اون چیزی که باعث میشه این حرفو بزنه اون شور و اشتیاقیه که برای رسیدن به هدفت داری. میگه حتی اگر امروز وسط مشکلاتی،
امید و تلاش صادقانت بزرگترین قدرت توه، بزرگترین ابزار تو دستته. ادامه بده، چون آخرش پیروزی از آن توست. اگر بخوام توی این 7 بیتی لسان و غیب نکته ای رو پیدا کنم که در ادامه این پیام بهش اضافه کنم، اون چیزی نیست جز شکرگزاری. خیلی مهمه این که انسان قدرت سپاسگزاری و شکر کردن رو داشته باشه. گاهی اونقدر ما گرفتار مشکلات و کارهای روزمره میشیم که یادمون میره که همه چیزهایی که داریم چقدر با ارزشه. حتی چیزهای کوچیک مثل یک لبخند، یک سلام گرم، یک لحظه آرامش یا داشتن کسی که کنارت باشه کلی ارزش داره. وقتی یاد میگیریم هر روز حداقل یه چیزی رو شکر کنیم، زندگی یک حس تازه پیدا میکنه، قلبمون سبک میشه و نگاهمون به دنیا مثبت‌تر میشه. حتی سختی ها هم راحت‌تر تحمل میشن، چون ما یاد میگیریم به جای تمرکز روی کمبودها، روی نعمت‌ها و چیزهایی که داریم تمرکز کنیم. پس با یه نیت ساده امروز یک لحظه به همه چیزهای خوب زندگیت فکر کن و شکرش کن. باور کن هم دل خودت آروم میشه، هم انرژی خوبی به همه چیزهای اطرافت میدی. این بود پیام امروز. ارزش واقعی چیزها رو در نگاه و حضور ماست. وفاداری، پایداری تو مسیر کلید رسیدن به هدفه و مهمتر از همه امید و اشتیاق صادقانه قدرتی داره که بزرگترین غم‌ها رو میسوزونه و راه موفقیت رو باز میکنه. اینو بگم و برم. وقتی از ته دل بخندی، وقتی هر چیزی رو به خودت نگیری، وقتی سپاسگزار اون چه که هست باشی، وقتی که برای شاد بودن نیاز به بهانه نداشته باشی، اون زمان وقتیه که واقعا داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. اندیشه ها، کردار، رفتار و سخنان ما دیر یا زود با دقت شگفت‌آوری به سمتمون برمیگرده. وقتی که آدم بتونه بدون هیچ دلهره‌ای آرزو کنه، هر آرزویی بیدرنگ برآورده میشه. پوینده باشی و پایدار.